با حافظ محمد علی. سلام بینندگان گرامی، چند روز است که نوروز بین المللی در سرزمین اجدادی تاجیکان سعیترش در وطن خود تنتنه دارد. با مقصد اشتراک در تنتنه های نوروزی این سال یک گروه کلان مهمانان از امارات متحده عرب به تاجیکستان تشریف آوردند و همین حال ما امکان داریم با راهبر انستیتوت بین المللی دیپلمات فرهنگی امارات متحده عرب دکتر محمد کامل المعینی دایر این جشن بین المللی و برداشت‌هایشان از جشن این ساله نوروزی صحبت داشته باشیم. قبلا تشریف شما و هیئت همراهان شما رو به تاجیکستان خیر مقدم میگوییم و جوان سپاس که امکان پیدا کرده تا با ما یک صحبت داشته باشید. شما که سال گذشته در تنتنه‌های نوروزی تاجیکستان اشتراک داشتید و امسال نیز با دعوتی به واسطه حکومت جمهوری تاجیکستان و کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با هیئت همراهان خود به تاجیکستان آمدید. چه تفاوتی دیدید از نوروزهای قبلی؟ بله، ما مشارکت کردیم. این تقریبا سومین مرتبه است که من اینجا مشارکت کردم. از هر وقت که ما میاییم از انستیتوت بین المللی انستیتوت فرهنگی بین المللی توی دیپلماسی توی امارات هستیم. ما این از نوروز از سال پیش تا سال یعنی امسال پیشرفت‌تر است. از بابت مشارکات هم دیگه زیادتر است. از خلقه های مردمی که توی یعنی مشارکت کردن از دوله هایی که مختلف هستند زیادتر بود و هم دیگه با همی مهمانان که ما با یعنی کمیته سیاحی بودیم خیلی از ما را یعنی همچی کردن که همش راحت بودن، همش با بی خیال بودن از چیزهایی که میبینن از بیشتر توی یعنی کشورهای دیگر که هست. یعنی همش با لبخند و خوشرویی بودن و نوروز امسال هم دیگه نوروز بزرگتر بود، نوروز جهانی بود و این هم دیگه از دید مقام عالی رهبر ملت تاجیکستان هست که این شهر و این کشور هر وقت پیشرفت‌تر باشد و هر وقت و خیلی هم دیگه یعنی جهد از این مردم که تاجیکستان هستند که این نوروز را بین المللی باشند. فضل تاجیکستان تو این خیلی هست که همه را اعتراف کنند. سال 2009 که یونسکو را اعتراف کرد برای این جشن که جشن بین المللی است. از تنتنه‌های اساسی نوروز تاجیکستان که امسال در ناحیه جلال‌الدین بلخی برگزار گردید و شما به واسطه اشتراک داشتید، از اون چی برداشت کردید؟ بله، میدونیم که جلال‌الدین بلخی توی عرب ها میگن جلال‌الدین رومی میگن باشن، ولی اون جلال‌الدین بلخی هست چرا که از همین اینجا که هست. ولی این معنیش است که این برای یک کشور نبود، این فرهنگ که توی جلال‌الدین بلخی که بود برای همه انسانیت بود. این یک فرهنگ انسانیت بود و این معنی خیلی بزرگ هست هم که توی همون اون جاگه باشد، جاگه یک کسی که همچی کرد که بخشیدن ما بین مردم باشد، که یک چیزی که یعنی سلام و امن و اینجوری باشد ما بین مردم. این وقتی که بود اونجا همه مردم که هستن توی عرب، توی اینجا که توی تاجیک خراسان و فارس که بود و توی روم و همه جا که بودن، اونا همش با همین این شعرهایی که بود و هم اون حکمت که بود و این حلم که بود همش از اون را گرفتن و هم دیگه با هم بودن همش، یعنی هیچ جاگه همچنین بود. و این که ما میخواهیم توی یعنی دید فرهنگ یعنی انستیتوت فرهنگ دیپلماسی امارات که هست اونجا با ما، این دید ما هست که همینجوری کنیم، یعنی یک جسر ما بین مردم و اینا همچی باشد. اون شرک هست و اون حکمت که بود ما بین یعنی بین جلال‌الدین بلخی این همینجوری کرد بیشتر و ما تقریبا با همون راه و همون راهنمایی هم هستیم. در امارات متحده عرب جشن بین المللی نوروز رو چگونه تجلیل میکنن؟ بله، ما پیشتر همچنین که بله امسال پارسال و امسال هم دیگه شیخ محمد بن راشد و شیخ محمد بن زاید همچی کردن برای کشورهایی که نوروزی را جشن میگیرن و جشن اونجا هم دیگه اعتراف است و از نه فقط از مردم از مقام عالی اونجا که هستن همش اعتراف میکنن و هم دیگه تبریک گفتن برای هم کشورهایی که جشن میگیرن از نوروز و هم دیگه خوشحالی هست. این یک
نوروز هست که چیز هست، خوشحالی هست ما بین همه مردم. نگاه یعنی یک ملت و یک جنس یک اینجوری نمیکنه. همونطور که جناب مقام عالی رهبر ملت گفت، این فرهنگ نه فقط برای تاجیک، این فرهنگ که هست برای همه جهان است. برای همین نوروز جهانی بود. نوروز جشنی به هم آوردن انسان هاست و به دین و مذهب هیچ ربطی ندارد. شما در این مورد چه اندیشه دارید؟ بله، ما هر وقت که هرچی میکنیم، هرچی که زیبا هست، ما توی انستیتوت فرهنگ دیپلماسی که توی اونجا هست، یعنی که توی امارات، نگاه میکنیم روی سه جیم میگوییم باشون، یعنی جمالیات، جاذبیه و جسر که باشد. این یک چیزی خوشرو هست، جمالیات داره و چیزی هم دیگه که مردم همش با هم میآیند، همش با هم نشستیم اونجا، همش خرسند و همش رقص میکردن، همش یعنی خوشحال شدن از این جشنها که هست. یعنی بدون که نگاه کنید چه ملت دارن، چه مذهب دارن، چه دین دارن، چه رنگ دارن، چه زبان دارن، از همه جا که هستن همش خرسندی هست. این ما یعنی توی دید ما هست، یعنی که این چیزا که هر چیزی که برای مردم را جمع میکنه و بخشیدن میکنه، برای مردم با هم میارن، این یک چیزی یعنی جاذب هست و چیزی که مطلوب هست ما بین یعنی کشورها و بین الملل ها. این یک درس هست هم دیگه برای ملت ها که هستن، که هر چیزی که زیبایی هست ما بین این مردم و این خلق خدا که هست بگذارن که برای مردم را جذب میکنن. نگاه چیزی که بیزیب هست نکنن، نگاه چیزی هم زیباییش کنن. و این یعنی جشن نوروزی که هست، ما چرا ما یعنی این سه مرتبه اینجا میاییم برای همین جشن نوروز، هم مردم هر وقت زیادتر میاین حالا با ما توی اینجا میخوان که توی این نوروزی را مشارکت کنن، چرا که فهمیدن که این نوروز چه هست و این نوروز برای چه هست و متعلق به دین و مذهب اینجوری ندارد. اون هم دیگه برای یک عرق هست یا یک رنگ هست یا یک زبان هست نیست، این برای همه کسی هست. طور میدونیم شما سال گذشته نیز به تاجیکستان تشریف آوردید و در تنتنه‌های جشن بین‌المللی نوروز تاجیکستان اشتراک داشتید و چی شیفتگی‌های این جشن بود و چی شما را شیفته ساخت که میل دوباره دیدن تنتنه‌های نوروز تاجیکستان را کردید و باز زیاده از 10 نفر همراهان خود را برای تماشای جشن جهانی نوروز به تاجیکستان آوردید؟ هر سال به سال مردم که تو اینجا هستن با ما زیادتر میخوان مشارکت کنن، میدونن که این نوروزی چه هست. ما وقتی که این میریم از اینجا برای اون کشور ما پخش میکنیم توی روزنامه ها که هست یا توی یوتیوب یا توی همون وبسایت انستیتوت ما که هست، مردم رو میدونن که این چه هست و این چجوری هست. چرا که هر وقت که میخوای که برای مردم را بفهمونی دیگه روی همون 3 جیم میشه، با انگلیسی میگن BAB، Beautification، Attraction، Bridging. ما روی این همچی میکنیم که برای مردم یک چیزی بازی یعنی زیبایی یعنی حرف میزنیم که این چه هست، با همون زیبایی براشون یعنی این صورت یعنی که بیرون میاریم. بعد دیگه با جاذبیت که باشد برای مردم را جذب کند و هم دیگه یک جسر میسازه که ما بین این فرهنگ ها که هستن همش با هم را بدانن که چه هست. یعنی ما وقتی که میگیم دیپلماسی فرهنگی نگاه میکنیم که تبادل زبان، تبادل قیم، تبادل فرهنگ، تبادل یعنی تا آخری که برسیم به تفاهم ما بین دو طرفه که هستن، هر مردم هستن یا کشورها هستن همش. برای جلب سیاحان امارات متحده عرب به تاجیکستان چه نقشه دارید؟ ما نقشه داریم که توی هم اونجا از بابت که اینجا دیدیم با کمیته سیاحی از اینفورمیشن که برای ما دادن، ما اونجا هم دیگه میریم پخش میکنیم و هم هر وقت دیگه توی همین سوشال میدیا که هست و یک فیلم هم دیگه اونجا میگذاریم. پارسال یک فیلم 3 دقیقه بود، امسال زیادتر فیلم، چرا که عکس های زیادتر بود، جاگاه های زیادتر بود و یعنی میتونیم که زیبایی تاجیکستان، زیبایی فرهنگ، زیبایی مردم با اخلاق، مردم با یعنی مهمان دوست، کشور پاک هست، کشور نظافت دارن و همه چیز که هست توی این کشور که هست با من که هم مردم هستن همش را خرسان شدن و گفتم ما نمیدونستیم بیشتر که این شهر اینجوری هست. یعنی بلالا میخواهن که هم خوشون با فامیل هاشون را توی تاجیکستان بیاین. در میان همکاران شما یک گروه خبرنگاران نیز هستند. آیا بعد بازگشت به امارات متحده عرب در شبکه‌های بین‌المللی تلویزیونی و شبکه‌های اجتماعی یگان نوارهای از تاجیکستان، یگان فیلم پخش کرده می‌شوند؟
بله ما اونجا همچنین می‌بینیم که در یوتیوب باشد، ما بین سوشیال میدیا باشد، توی همین واتساپ که ما بین مردم را میرود، این همش برای مردم را یک یعنی فرهنگ میده که بله این یک شهر هست اونجا و این شهر زیبایی هست و این عکس ها هم دیگه هست، چرا که مثل فیلمگذاری و مثل عکس مثل صحبت نیست. وقتی که میبینن و میشنون این جذبش زیادتر است و هم تأثیرش دیگه زیادتر است برای یعنی روی مردم که بفهمن که این شهر چه جوری هست. و این فیلم که ما را دوست میکنیم ان شاء الله فیلم هم شما میبینید توی اینجا. ما هم دیگه یکی برای یعنی جورنال ها که هست، همین روزنامه ها که هست هم دیگه میتونیم که توی وبسایت خودشون هم دیگه بگذارن و لینک هم میکنیم ما بین وبسایت های دیگر که هست ما بین ما. یعنی تاجیکستان را بهشت روی زمین میگویند، زیرا تاجیکستان ما دارای مکان‌های زیادی سیاحی است که نظیرش را در جهان نمی‌بینیم. شما که به واسطه به تاجیکستان رفت آمد دارید و همراهان شما نیز اکثرا بار اول آمدند، تا امروز کدام منطقه‌های تاجیکستان را دیدید و چه جاذبیتی برای شما بود؟ چه چیز برای شما بیشتر مورد پسند بود؟ کدام منطقه تاجیکستان برای شما پسند آمد؟ ما خیلی نرفتیم توی جاگه ها، یعنی بله هم جایی که ما رفتیم الحمدلله خوب بود. قلعه حصار همون جاگه که هست، توی همون که رفتیم صفی دره رفتیم، توی همی که یعنی جلالدین بلخی که رفتیم، هم شهر هم دیگه رفتیم. من پیشتر خودم تنهایی هم دیگه رفتم، 40 دختران اونجا و جاگاه خیلی خوب است، جاگاه تاریخی دارد و این شهر تاریخ است و شهر علم هست و همه مردم را دوست دارن که این شهر را ببینن. تاجیکستان را در رده‌بندی کشورهای جهان امن‌ترین کشور از روی تامین امنیت شبانه اعلام کردند و دوشنبه ما نیز طی 5 سال اخیر به یک از مکان‌های برگزاری چهاربین‌های سطح بلند تبدیل یافته است و شما که به واسطه در چند از چهاربین‌ها اشتراک کردید، شما در این مورد، در مورد زیبایی‌های دوشنبه، در مورد شهر صلح و شهری امن‌ترین اعلام شدن دوشنبه چند سخن می‌گفتید؟ بله این شهر وقتی که ما اولین که آمدیم از همون ایرپورت تا داخل شهر که آمدیم با تاکسی یا با مردم که هستند، توی رستوران، توی راه، توی هر جایی که میری هر کسی که هست از مردم کمک میخوان کنن، مهمان دوستن، گاهی کسی نیست که اذیت کسی کنن، هر کسی که با ما هستن میگن این شهر یعنی زیبا هست و ما توی خیال ما نیامد که اینجوری هست، ندونستیم که این شهر هر جایی میری ما اگر همچه هست بله یک همچی هست و مردمشون با ما خیلی همچی نیستن، ولی اینجا همش میبینیم که مثل برادر هستن و همش دوست هستن و این یک چیزی هست که یک چیزی مختلف است، یعنی این چیزی که هم زیبا هست، یعنی این امنیت که هست توی شهر امن به آسانی نیست، یعنی همه مردم مشارکت میکنن که یک امن را توی همون شهر باشد و الحمدلله از بالا تا زیر همش میخواهند که این شهرشون را شهر با امن و امان و سلام باشد. اما طور میدونیم این سال امارات متحده عرب از نمایشگاه بین المللی سیاحی امارات متحده عرب میزبانی میکند. اینستیتوت بین المللی دیپلمات فرهنگی در این راستا چه نقشه ها رو روی دست گرفته است برای برگزاری این چهاربینی و معرفی ظرفیت های سیاحی تاجیکستان در اون نمایشگاه بین المللی؟ بله ما میدونی که ما یعنی از دیپلماسی سیاحی که هست ما نامش میگذاریم، این یک جایی هست که ما اونجا هم از بابت تاجیکستان هم صحبت کنیم و همینجور که از اون کشورهایی که دیگه هستن، بله کشور این که ما اینجا هستیم حالا و شهر مید نزدیک هم میاد، یعنی بهترین جایی که ما میتونیم ازش صحبت کنیم و ازش یعنی تبلیغات کنیم همون تاجیکستان میشه، چرا که آخرین کشور ما آمدیم توش، یعنی و این هم دیگه دیپلماسی سیاحی که هست ما بین یعنی کشورها که هست، این برای کشورها را نزدیکتر میکند و برای کشورها را میتونن که زیادتر را پیشرفت توی این جانب یعنی باشن. تشکر میکنیم از حکومت تاجیکستان، هم از سفارت تاجیکستان توی امارات، از کمیته سیاحی که توی تاجیکستان هستن، روی همه چیز که برای ما آسان کردن و این قدوم ما هم دیگه با این زیبایی آوردن و قدوم ما هم دیگه کردن، همش یعنی خوب و همش مردم که با هم پسند دادن و خرسند شدن و خوشحال شدن و همش میخوان که هر وقت را بیان و هم دیگه اینجا سرمایه گذاری هم دیگه کنن بعدیش و هماهنگ کنن توی مختلف جاگه‌های علمی
و فرهنگی. تا چند سال اخیر شما همکاری زیست دارید با کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان. میخواستم در مورد همکاری های شما با کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در مورد تبادل تجربه و جلب سیاحان امارات متحده عرب به تاجیکستان دانسته باشم. خب به همون شرکت هایی که هستن توی تاجیکستان و توی امارات که هستن، یعنی از همین شرکت هایی که توی امارات هم نماینده دارن و ما هم دیگه میتونیم که ان شاء الله یعنی یک نشو داریم که اینجا هم دیگه بگذاریم چیزهای مکتب سیاحی، شرکت های سیاحی اماراتی که توی اینجا باشن و هم با هم کار کنن چجوری را برای سیاحت که از امارات و از خلیج هم دیگه که هستن، دول خلیج عربی هم دیگه که با هم ان شاء الله و چجور که این مورد سیاحی رشد کند و زیادتر هم دیگه باشد. شهروندان امارات متحده عرب درباره ظرفیت‌های سیاحی تاجیکستان، درباره امکانات‌های سیاحی و سرمایه‌گذاری تاجیکستان تا کجا آگاهی دارند؟ گمان میکنم که این یک پتانسیل هست برای یعنی مردم سرمایه گذاری که اماراتی هستن. اینا ندونستن پیشتر، حالا هستن تقریبا که با ما یکیشون هم دیگه سفیر پیشتر بود، یکیشون هم دیگه توی پلیس بود که از مختلف جاگاهایی که ما آوردیم براشون. اینا همش میرن اونجا هم دیگه با همون شرکت هایی که هستن، با همون مسیحایی که هستن اونجا تبلیغات میکنن که بله این شهر اینجوری هست، شهر بکر هست، شهر جوان هست و پتانسیل خیلی هست توی این شهر که سرمایه گذاری کنن. همشون قبول شدن یعنی و تی فکرشون که یک چیزی بگذارن. یعنی بار دیگر تشریف شما رو و حیات همراهان شما رو به تاجیکستانی مهمون نواز و بهشت‌آسا و وطن اساسی نوروز خوش آمدید میگیم. خیلی ممنون. این ما خوشحال هستیم که ما اینجا با شما هستیم و رحمت کلون که با ما را این مقابله را کردید. ان شاء الله. خوش آمدید. بار دیگر نوروز مبارک. نوروز مبارک ان شاء الله. مبارک ان شاء الله.